پای خشک قسمت خشکیش خیلی بیشتر توی پاشنه پاش دیده میشد و خشکیش به خاطر وزن بالا و عدم پوشیدن دمپایی و جوراب بود. خلاصه کار رو با خیسوندن پاها توی آب گرم، کوکتل پدیکور که من اینجا پودرش رو داشتم و نمک درمانی، یه 20 دقیقه تا یه ربع گذاشتم که پاها خیس بخوره. بعدش با پدودیسک شماره 180 شروع کردم به کفسابی و اون پوسته‌های مرده رو از پا جدا کردم. اصلا این دستگاه نباید روی پا فشار داده بشه و اجازه میدیم که با چرخش خود سری این خشکی‌ها و پوسته‌های مرده خودش از پا کنده بشه. اگه فشار بدیم میسوزه که پوست پا و این میتونه خیلی دردناک باشه. این پا نیازمند به کالوس تراپی بود، چون من هرچی لایه برداشتم دیدم که بله نیاز داره و معلومه که نیاز داره. هر دو پا رو من کامل از پوسته های مرده که تا اونجایی که میشد جدا کردم. برای کالوس تراپی هم تو ویدیو قبلی هم گفتم که دو نوع داریم، یکیش خیلی اسیدی، یکیش اسیدیش کمتره. من از اون پمپی که اسیدیش کمتر استفاده میکنم. مولا وقتی دیدید روی یه پا ترکاش عمقیه و شما با کفسابی نمیتونید از بین ببرید، باید کالوس تراپی انجام بدید و بسته به نوع ضخامت پوست مرده پا و اینکه حجمش چقدره باید درصد اسیدی رو در نظر بگیرید. برق رفت و من اینجا مجبور شدم با سوهن دستی کوچولو دیگه کفسابی انجام میدم. این کالوس ریموور، من کالوس ریموور رو روی پا میزنم، بعد با دستی که دستکش پوشیدیم قشنگ اون رو روی سطح پا میمالم، روش پنبه میذارم، قشنگ کامل باید بپوشونه این شکلی که میبینید. بعد روش کیسه فریزر میکشم و 20 دقیقه تایم میدم، 20 تا 15 دقیقه. اول 15 دقیقه چک کنید، اگه اوکی بود برداره، اگر نه 5 دقیقه دیگه بمونه. از 20 دقیقه بیشتر حق نداره بمونه. مرحله بعدی رنده پایه که همین شکل در یک جهت فشار دست آروم این شکلی پوستای مرده از روی پا برداشته میشه. بعدش هم دوباره میرم سراغ پدودیسکم و اون پوستایی که الان خیلی راحت‌تر برداشته میشن و از روی پا ریمو میکنم. این زخم کار خود مشتریه ها، چون خودش پوستاشو کنده بود از قبل. از سرسوهان کاغذی هم استفاده میکنم. خیلی بهتر اون پوستای مرده مونده لای ترک رو از بین میبره. بعدش از سرسوهان سنباده استفاده میکنم که خیلی عالیه، اینم حتما داشته باشید، خیلی خوب پوستای مرده رو از بین میبره. بعدش هم من یه دور دیگه سوهن دستی کشیدم و خیلی آروم، چون پاش نیاز داشت، هنوز یک چولو از اون پوست مردگی ها روی پوستش بود و البته دو سری داره، از هر دو قسمتش استفاده کردم. و اینم در آخر یه حالت بافری داره ولی مثل اون صورتیه نیست، خیلی بهتره، منافذ پا رو میبنده. بعدش هم اسکراب شکری میرم و پدیژل که 20 دقیقه پا توش بمونه و ماساژ آخر کار. اینم نتیجه پدیکور درست و اصولی که به نظر من عالیشون. بقیه جاهایی که خودشون آسیب زده بودن خب کار از دستم بر نمی اومد، به در ما میشه. من پرنیا ولاگم، مرسی که ویدیو رو تا آخر دیدی. هر سوالی داشتی کامنت بذار، برای دوستات بفرست، منم سابسکرایب کن.